خدا. کتاب Steps to Understanding درس 3 از سطح Introductory یعنی مقدماتی، صفحه 8. حق‌نویس هستم، مدرس زبان. خب بچه طبق معمول این متن رو یک بار میخونم، داستان رو بعد برمیگردم و ترجمه میکنم. خب متن رو یک بار بخونم براتون. Mary was an English girl, but she lived in Rome. She was 6 years old. Last year, her mother said to her, "You're 6 years old now, Mary, and you're going to begin going to school here. You're going to like it very much because it's a nice school." "Is it an English school?" Mary asked. "Yes, it is," her mother said. Mary went to the school and enjoyed her lessons. Her mother always took her to school in the morning and brought her home in the afternoon. Last Monday, her mother went to the school at 4 o'clock, and Mary ran out of her class. We've got a new girl in our class today, Mommy," she said. "She's 6 years old too, and she's very nice, but she isn't English. She's German." "Does she speak English?" Mary's mother asked. "No, but she laughs in English," Mary said happily. خب بچه میدونید که داستان‌های این کتاب که قبلا هم گفتم 4 کتاب در یک کتابه، این داستان‌ها طنز هستن، بیشتر یک طنز خفیفی دارن. خب متن رو براتون بخونم، ترجمه کنم، توضیح بدم. سعی کنید کتاب رو اگر فکر میکنید که مناسب سطحتون هست، یعنی نه سخت بالاتر از سطح شماست نه پایین‌تر، سعی کنید کتاب رو خریداری بکنید، چون این کتاب بیش از 100 داستان داره و ما انشالله همه رو بررسی خواهیم کرد، همه رو درس خواهیم داد و بهتر شما کتاب بگیرید تا بتونید توش بنویسید. خب میگه Mary was، میدونید که was یعنی دو معنی داره، بودم یکیش هم بوده. Mary بود an English girl، یه دختر انگلیسی. English girl، دختر انگلیسی که قبلا هم گفتیم موصوف و صفت برعکس فارسی میاد، گفته انگلیسی دختر English girl. But she lived in Rome، ولی اون در روم زندگی میکرد. lived ایدی زمان گذشته داره، فعل با قاعده است، یعنی زندگی میکرد. She was 6 years old، او 6 ساله بود. Last year یعنی پارسال، last یعنی گذشته، سال گذشته. Her mother said to her، بچه یعنی نخونید said، درسته ما میگیم say s-a-y یعنی گفتن، ولی گذشتهش میشه said. مامانش بهش گفت You're 6 years old now، تو الان 6 سالته Mary، and you're going to begin، و تو قصد داری شروع بکنی. begin یعنی شروع بکنی. بعد بچه این you're going to یعنی قصد داری، خب به معنی رفتن نیست. begin هم یعنی شروع کردن، همون start هست. going to a school، رفتن به مدرسه رو here در اینجا. you're going to like it very much، باز بچه you're going to به معنی قصد داشتنه، تو قصد داری اونو خیلی دوست داشته باشی. like it very much، البته اینجا میتونیم اینجوری معنی کنیم، بهتر بگیم تو قطعاً اون رو خیلی زیاد دوست خواهی داشت. پس you're going to یعنی قطعاً. because it's a nice school، زیرا مدرسه خوبیه. پاراگراف 2. Is it an English school? Mary asked. آیا یک مدرسه انگلیسی زبانه؟ مری اینو پرسید. Yes, it is, her mother said. مامانش گفت بله هست. Mary went to the school. مری رفت مدرسه. And enjoyed her lessons. و لذت برد از درساش. خب her mother always، مامانش همیشه took her، بچه took قبلا گفتیم گذشته take، t-a-k-e یعنی برد یا می برد. her یعنی او را، to school in the morning به مدرسه صبح، and brought her home in the afternoon. brought یعنی آورد یا می آورد. خب brought خونده میشه brought، GHش هم خونده نمیشه. گذشته bring بچه ها b-r-i-n-g یعنی می آورد او رو به خونه in the afternoon در بعد از ظهر. Last Monday دوشنبه گذشته her mother went to the school. went گذشته go، مامانش رفت به مدرسه at 4 o'clock ساعت 4. and Mary ran out of her class و مری بیرون دوید از کلاسش. ran گذشته run هست r-u-n یعنی دوید بیرون از کلاسش. We've got a new girl و گفتش که ما we've got بچه ها همون we have، ما داریم یه دختر جدیدی in our class today mommy، تو کلاسمون مامان. مامی یعنی همون مامان. she said، اون گفت she's 6 years old too، اون هم 6 سالشه. تو یعنی همچنین.
and she's very nice مهربون، خیلی مهربونه. but اما she isn't English، او انگلیسی زبان نیست. she's German، او آلمانیه. بچه جرمن یک ملیته، یعنی آلمانی، ولی اگه وای اضافه کنیم میشه جرمنی، یعنی کشور آلمان. خب does she speak English؟ Mary's mother asked. مامان مری پرسید که بچه does یعنی آیا، برای سوالی کردن. این جزء گرامر سال نهم هست و ما اگر دوستان میخوان گرامر رو هم یاد بگیرن در سطح مبتدی هستن، ما این گرامر رو مثلا کاربرد do does did برای سوالی کردن، don't doesn't didn't رو به طور کامل در پایه نهم توضیح دادیم، میتونن مراجعه کنن به ویدیوهای پایه نهم. خب does یعنی آیا او she speak صحبت میکنه انگلیسی، حالا که او آلمانیه انگلیسی هم بلد صحبت کنه. Mary's mother asked. مامان مری اینو پرسید و مری گفتش که no but she laughs بچه خونده میشه، GHش خونده نمیشه، ف خونده میشه در واقع، ولی اون میخنده in English به زبان انگلیسی. جالبه، فکر میکنه دختره مثلا هر کسی که بخنده انگلیسی ها فقط اینجوری میخندن، یعنی فکر میکنه مثلا این خنده با خنده انگلیسی داریم، خنده آمریکایی داریم، خنده مثلا اینجوری فکر میکنه. Mary said happily. مری اینو با خوشحالی گفت. happily یعنی با خوشحالی. خب بچه بریم صفحه 9 و سوالاتش رو پاسخ بدیم. اینم بگم که اگر دوستان این سطح براشون خیلی ساده است، میتونن به کتاب دیگری که ما در همین کانالمون تدریس کردیم، کتاب 4000 واژه جلد اول مراجعه بکنن که اون کتاب سطحش بالاتر از اینه. خب اول شماره 1. Mary went to an English school. مری میرفت به یک مدرسه انگلیسی زبان. خب بچه ببینید خود مری انگلیسی زبان بود ولی توی روم در ایتالیا زندگی میکرد. بله مدرسه‌ش هم انگلیسی زبان بود، برای انگلیسی‌ها بود، اما اونجا خودش در ایتالیا بود. چون که خط 5-6 گفته که مری سوال میپرسه آیا مدرسه‌ش انگلیسی زبانه، مامانش میگه بله، پس true درسته. سوال 2. She did not like her school. او مدرسه‌ش رو دوست نداشت. خب ببینید مدرسه‌ش رو چرا دوست داشت؟ و چون خط 4 میگه توی ادامه داستان میگه که مدرسه‌ش رو دوست داشت. خب و سوال بعد، سوال 3. Her mother took her to school. مامانش او رو میبرد به مدرسه. درسته. T. شماره 4. The new girl in Mary's class was English. دختر جدید در کلاس مری انگلیسی زبان بود. خیر، اینم فالس، غلط. شماره 5. The new girl in Mary's class was German. دختر جدید در کلاس مری آلمانی بود. بله درسته. T. شماره 6. The new girl laughed. دختر جدید خندید like an English girl. مثل یک دختر انگلیسی زبان. میخندید مثل دختر انگلیسی زبان. بله از نظر مری اینجوری بود. True درسته. خب بچه قسمت B 8 سوال داریم. حالا یه پاسخهای کوتاهی من بهش میدم، ولی خودتون یک بار متن با دقت بخونید. سوالا رو من معنی میکنم و سعی کنید که جواباش رو حتما بنویسید. سوال 1. Where did Mary live؟ مری کجا زندگی میکرد؟ خب خط اول میگه She lived in Rome. در روم زندگی میکرد. شماره 2. روم ایتالیا. What did her mother say to her؟ مامانش چی بهش گفت؟ When she was 6. وقتی که 6 ساله بود. خب در واقع خط 3 میشه که میگه که She said You're going to begin، یعنی تو باید شروع بکنی going to school here، رفتن به مدرسه در اینجا رو. خب سوال بعدی، سوال 3. What did Mary ask؟ مری چی پرسید؟ گفتش که Is it an English school؟ آیا این مدرسه انگلیسی زبانه؟ که مامانش گفت آره. سوال 4. What did her mother say؟ مامانش چی گفت؟ گفتش که yes it is. بله هست، یعنی انگلیسی زبان هست. سوال 5. How did Mary like her school؟ مری چگونه مدرسه‌ش رو دوست داشت، یا اینکه اصلا مری مدرسه‌ش رو دوست داشت یا نه؟ میگیم که yes she enjoyed it. بله او لذت برد ازش. و سوال 6. What did she say to her mother last Monday؟ او به مادرش دوشنبه گذشته چی گفت؟ خب اینم پاراگراف های تقریبا آخر میشه که گفتش که We've got a new girl in our class today. ما داریم یا داشتیم یک
دختر جدید توی کلاسمون امروز. سوال هفتم. What did her mother ask? مامانش چی پرسید؟ پرسید که Does she speak English? آیا او انگلیسی صحبت می کند؟ و سوال آخر، سوال 8. What did Mary say then? بعد مری چی گفت؟ گفتش که No, but she laughs in English. نه، ولی به زبان انگلیسی می خندد. خب بچه قسمت C رو داریم. How is the first picture different from the second one? یعنی تصویر اول چه تفاوتی با تصویر دوم داره؟ یک سری تفاوت‌های ریزی هست در تصویر A و B. بعد از این کلمات استفاده بکنید. is wearing یعنی پوشیده، is carrying یعنی حمل میکند و is looking at نگاه میکنه. مثلا شماره 1 گفته که in A در تصویر A اینجوریه but in B ولی در تصویر B اینجوریه. حالا من دو تاشو می نویسم، بقیه‌اش خودتون چک بکنید. شماره 1 in A یعنی در تصویر A مثلا در رو نگاه بکنید بچه‌ها، در بازه ولی تصویر B در بسته. می نویسیم که اینو اینجا می نویسم. شماره 1 the door is open در بازه but in B ولی در تصویر B the door is closed در بسته. شماره 2 مثلا خب پس اینجا از کلمه is استفاده کردیم. شماره 2 مثلا بیام از is wearing یعنی پوشیده استفاده کنیم. خب مثلا شماره 2 مامانش رو نگاه بکنید. مامانش در واقع که میگیم یکیش عینک زده، نه آره دیگه مامانش عینک زده در تصویر A ولی در تصویر E مامانش عینک نزده. اونی هم که وایساده نگاه میکنه معلمش. خب میگیم که مثلا in A در تصویر A her mom یعنی مامانش is wearing glasses عینک زده. ما عینک رو میگیم مثلا انگار میگیم پوشیده. but in B ولی در تصویر B she's not wearing glasses یعنی او عینک نزده یا نپوشیده. خب بچه ها درس 3 هم به پایان رسید و به امید دیدار در درس Thank you so much حق نویس.